بسم الله میخوانم خدا را، ز مشت خاک آدم ساخت ما را. ز بسم الله چیزی نیست بهتر، نهادم تاج بسم الله بر سر. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام من نکردم، ببخشیدم. اول سلام به احمد، دوم به ساقی کوثر، سلام به فاطمه، چهارم به سفت پوش پیامبر، سلام پنجم ما بر شهید نیزه و خنجر. ز بعد 5 تن پاک، سلام بر همه یکسر. خدایا به امید خودت. اسم من محمد فلا یخدانی، پدرم ابو طالب. من حاجی محمد سعیدی ولد زین العابدین، فرزند حاجی ابوالحسن مال یخدو. تولدم 1302. اول بگم که چطور شما من بفهمم و شما بفهمی. ببخشیدم من شوخی میکنم، رو شوخی میگم ولی جدی من هر چی میگم. من و خدمت شما عرض میشود که اول خود من بچه یتیم بودم، پیر یادم نیگه دیده باشم. 3 کلاس درس قدیم خوندم. کلاس اول یادم میدادم ضربه در ما گفتن و بالاخره ما گفتن یا ما گفت 3 تا، ما گفتیم 9 تا، 4 تا، 12 تا، 3 4 تا، 12 تا، 7 تا، 21، 37 تا 21. هیچ فرقی نکرده. حالا همون قیمت همون رو تا بزرگ شدیم برسیدیم حد بلوغیت، 2 تا برادر بودیم و 1 خواهر، یکی هم مادر پیر. پدر بزرگم کاسبی شتر داری بوده، با 12 شتر با پالکی میرفته مشهد. در زمان قدیم با شتر میرفتم مشهد. قطار شتران 12 تا بوده. اقلا 22 روز تا 24 روز تو راه بودم. هر جایی من زندگی کردن شب راه میرفتن، روز شتر میبردن به چرا بچریدم. باز دوباره امشب پیش میرفتم تا میرسیدم اونجا مسافر روی خونه بلش میگه، یعنی اسم گاراج هارمسی را اغنیا مکرمند فکرا سو اولین باری که رفتیم مشهد، یک ماشین اتوبوس تو 3 روز رفت مشهد. اولین مرتبه که من رفتم مشهد با کرایه 4 تومن تو ماشین میمه سر بلید میشوندون تو ماشین نبودن، اسمش ماشین بود مثل تراکتور. جاگه میشست که تکمیل میشون میمه خودش توی ماشین هی دست پیشون بگه جابا جا میگه، میگم جنوب مثل خونه خودتون بشین، یه 4 تا دیگه مسافر بتونه بشینه. تو یک گیر میکردیم تو مرفتن از جایی راهو نمیتونست بره، راهو نمیرفت، همین رو هم بونه میرختن تو ماشین. حالا صندلی یا رو صندلی جایی نبود. یعنی ما گفتم ما مردم بیان تمام زنا باشه طوریشی
bir kafile همراه ماشین بود دستون بدادی ریکا او را زنیم که ماشین تو ریک تا شد و بریم تا اونجا 4 روز و نصفی 5 روز هم تو را بودیم مشهد قدیم که میرفتن ظرف و کاسه ماس خودشون ببرن با یکی چراغ نفتی یا روغن چراغی برن چیزی درست کنن و بخورن و خلاص مشهد حالا بسیار خیلی بعضی روزه حالا وسیله مرتب منظم آماده یا بشین سر سفره السلام عليك أيها الإمام القريب السلام عليك أيها الإمام الشهيد اون اما 20 روز هم میموندن حالا میرفتن مرا 7 روز و 6 روز و 10 روز و 8 روز او رو یک ما 4 روز میموندن تا سیرشم ماندشم بس چیشون شد بسم الله سرگاه ما مشکون یا سلطان خراسان یا غریب دیگه خب میرفتیم اونجا زیارت میخونیم جهازون خالی بود و بعدش هم دورش هم میرفتیم در گردش در اصطلاح اگه یکی سوقتی برای بچه برادر بچه خواهر بچه خودت یکی سوقتی یکی دیگه برایشون میخواستیم بچه دلش خشه اگه هر رقمی بود برای هر قیش قومی نسبت به خود و شواتی می آوردن دیگه تا یکی شوتگان بود برای بچه‌شون ماسویره می آوردن خدا نصیب کنه دفعه اولی که رفتم مشهد هنوز داماد نشده بودم پیش امام رضا طلب کردم 10 تا اولاد حالا قضیهش بعد از این بگم بدون از حکمت کار خدا و معجزه امام برای گشتم یکی دیتم دام پسر هفتم هشتم قضیه ما گفتم بابا حالا رفتی پیش امام رضا چیزی بود طلب کردی گفتم دلم میره و گفتی حالا خب الحمدلله تا این جگه دادتم خب صحیح به سال مسجد باقیشم با خداه من اعتقادم میره بود اما بعضی خندم میکردم آرزو این بگه مشهد بریم و بتونیم بریم اما حالا نه حالا الحمدلله وسیله خیلی خوب مکه برو حج عمره قدیم اصلا نبود باب نبود حالا حج عمره برو کربلا میرم مرتب مشهد آدم هر روزی 3 بار سالی 3 بار 4 دفعه میره و حالا بعضی روزه خیلی فرق داره شطور باشه هواپیما حالا اگه 1 ساعت اراده کردی پول اگه داشته باشی 1 ساعت میتونی مشهد بشی ولی اون روز 40-50 روز 2 ماه بسا باشه طول میکشه اون وقتا مریضی و ماندگی و خستگی و 1000 ارم نرم داشتی تا برسی اونجا رسی امام اگر که بی‌طلبت اگه 1 قرون پول نداشته باشی میتونی بری این قدر اشخاص بودن که میمدن با ماشین یک اتفاقی میشه و یک برنامه پیشون مگه نمیتونستم برم ولی اگر نطلبی دود اگه پولت باشه کف ما میگیم باشه کف بعضی میگن باشه بفرون اینا که بفرون بریم ما میگیم که کف اگه همور کنن این بر اون بر زنی نمیتونی بری اشخاصی هم بودن که بعد رقم اومده بودن بعد رقم را ما گفتم ما داریم میرفتم خیال نکنی که به شخص دست خودت میتونی پشت دوتا کنی نمیتونی اما اعتقاد خودم
نمیشه حالا اعتقاد کج نباید باشه، اعتقاد درست باشه، باور بکنی حرفا. اگر باور نکنی و بگی اینا حرفی علکیه باختی. بزامن الغربا حضرت رضا صلوات رضا به توس غریب حسین به کرب و ولا بزامن الغربا حضرت رضا صلوات